السلام علیکم. از ما جیمیل ما یعنی گوگل اکانت ما از یادم رفته شده بود و تازه پا ایرا ریکور کردم. همو ایمیل آدرس و شماره تلفنش دیگه چی بود که در دسترس نداشتم و حالا پس فعال کردم که نوشن نمام دمو ایمیل آدرس اتچ بود. این کسته یک نمونه از نوشن ورک سپیس یا دیتابیس از خودم است که از اولش میتونی از اینجا مختلف ایموجی یا هر چیز که بخوای میتونی از اینجا مختلف ایموجی چنج کنی از همو پیج خوره یا ورک سپیس خوره. از بعد تو میتونی از اینجا کور پیکچرش را چنج کنی یا کور پیکچرش تغییر بدی. از اینجا تو میتونی کور پیکچرش تغییر بدی. اینجا میتونی از انسپلش دانلود کنی یا میتونی خودت از این کامپیوتر بیاری و میتونی از اینجا کور فوتوش هم چنج کنی. حالا مای هابیت تریکر این چرا ما از یک نفر دیگه در یوتیوب یاد گرفتم که لینکش باز در دیسکریپشن میمانم یا اینجا لینکش میتونم. هابیت تریکر فرض مثال ما میگم که ما روزانه فریلنسینگ کنم، کار کنم، نوشن یعنی روزانه نوشن تغییرات بیارم یا تو دو لیست رو سعی کنم. اینف سلیپ، رایت تو دو لیست، فود، ریت، ریسرچ. ما فرض مثال آلی سعی که انمی 1 2 3 4 5 6 7 8 کار در روز یعنی هابیت عادت خود کردیم. این سعی که 100% پروگرس در 13 اکتبر 2021 100% بوده. اگر من فرض مثال یک چکش از اینجا پس کنم، یک تک مارکش از اینجا پس کنم 75% شد، یک دانه اضافه کنم 88% شد. و 10 اکتبر 2021 ما 50% فعال بودم، 1 اکتبر 38% فعال بودم، 30 سپتامبر 88% فعال بودم. این است از این هابیت تریکر. ما تو میتونی فرض مثال شما میتونید فرض مثال از اینجا 38% پروداکتیو بودم ما در روز. ما اینجا ایموجیشه 35% ویک میمانم یعنی این علامت ویک است. یا تو میتونی از اینجا ایموجیش تغییر کنی. دیگه شی از ما است ورک هاردر که است همراه تاسک تیبل و همراه پروژکت تیبل لینکد. اینا آرسه که است یعنی با هم ارتباط دارن. ما اول تاسک تیبل سعی منم. فرض مثال ما میگم should اینجا یک دیتا انتری منم should attend online class. صحیح شد. should attend online class باش. و اینجا ما فرض مثال اگر یک چی نو بیتم باز اینجا چیزش هم تاریخش اینجا از ما از پیج دیتا بود. اگر ما رو دیلیت کردم تاریخش دیلیت نکردم تو میتونی تاریخش هم دیلیت کنی. اینجا من نو چی میکنم میگم should write یا write essay. باز اینجا که است همراه تاریخش میآید. یک است تاسک تیبل. ما فرض مثال میگم یک است بسیار ضروری است. باز همون چیزای ضروری که است اینال ما ده ورک هاردر که مرم همون رایت اسه سعی کو این چیز که است ضروریه یعنی باید امیال کنم. اینجا آمده دیو نو که باید انجام شود یا ضروری است. و تو میتونی که فرض مثال من میگم خو این که است رایت اسه نوشته کردم ایرا دن میزنم. دن که کردم از بین تاسک تیبل که است او گم میشه، او غایب میشه و او میایه اینجا دمی آخر یعنی امو تاسک که من کمپلیت کردم
یعنی مکمل انجام دادم باز اینجا میاد. اگر من فرض مثال بگم والا ایر انجام ندادم باز پس میره در تاسک تیبل سایکو رایت اسه. و دیگهش هست requires review. از ما این پروژکت تیبل ماست قسمی که میبینی اینجا لینک هست نه، لینک تو پروژکت تیبل. اینجا که هست لایف اند ادمین. من فرض مثال ایسه خودم میگم که این مربوط چی میشه، این مربوط یونیورسیتی لایف میشه. ما ایره بالای یونیورسیتی لایف میزنم. وقتی که در بالای پروژکت تیبل میایم اینجا سعی که یونیورسیتی لایف یعنی ایسه اینجا ما آمده. تو میتونی که اینجا کلیر سعی کنی، واضح تر سعی کنی که چی چیزا مربوط لایف ان ادمین میشه که زندگی روزمره و یونیورسیتی لایف مربوط یونیورسیتی کدام تاسک های تو میشه. ما یک چی از باره یوتیوب هم دارم که مربوط یوتیوب کدام تاسک ها میشه. اینجا یک اوورویو دیده میشه شما را. پرسنل فایننس کدامش ما فرض مثال میگم ما این هفته باید 10,000 کار کنم و اما اینجا باز ما اینجا اگر تاسک انتر کنم باز اینجا میایه که ای از پرسنل فایننس دیه. پرسنل گروت هست، لپتاپ هست و غیره. و ورک هاردر مونم اینجا که هست مربوط لپتاپ. من فرض مثال میگم یک تاسک اینجا که هست تاسک تیبل هست. اینجا ما باید یک چیز اینجا باید انتری کنم دیتا. من میگم ما فرض مثال میگم که should repair laptop. این مربوطی لپتاپ ما میشه. من اینجا می تایکشم میزنم ده لپتاپ. باز ما لیدم بین ورک هاردر که مرم باز پایین میایم مطابق یک دانه داشبورد که فقط از لپتاپ که همون چیزای مربوط لپتاپ میشه و اینجا آمده سعی که should repair لپتاپ. اگر من ایره دن بزنم باز اینجا اضافه میشه should completed task. یکی از تیبل تاسک، یکی از پروژکت تیبل. اینا که از ارسشی به هم در رابطه یعنی رابطه داره. و اینجا که از یونیورسیتی لایف تو میتونی که اینجا خورترک تو دو لیست بزنی. فرض مثال رایت هومورک یا فرض مثال مگه که ریسرچ اباوت اینی یعنی ریسرچ اباوت homework یا ریسرچ اباوت تیسیس. باز اینجا اگر دن شده باز اینجا دن میزنی. یکی از هم یک ریزر تو دو لیست هسته برای یونیورسیتی. و اینجا میتونید که امو از باره تست خویگان انفورمیشن، از باره امتحان خویگان انفورمیشن انتری کنی یا وارد کنی. اینجا که است نیوز، اینجا که است اسکالرشیپس. ما یک دانه اسکالرشیپس هم اینجا ماندیم. تو میتونی زیاد اضافه کنی و ایره میتونی که مطابق خود سیت کنی یا سیتینگ کنی. و یکی است از باره یوتیوب است. فرض مثال من میگم که این چیزا رو ادیت کردم، این چیزا رو ادیت نکردم. یوتیوب ایدیاز است. فرض مثال بعضی یوتیوب ایدیا دارم که should work on scripted, recorded, editing, ready to publish. تو اینجا میتونی فرض مثال edit document in Acrobat. یکی از ایدیاز است. من میگم که should work on بایدم بالایش کار کنم یا وقتی که ایدیتینگ شد باز ما میارم زیر ایدیتینگ. یک هست مربوط یوتیوب ما میشه. تو میتونه که یگان نامش یگان دیگه چیز بانه فرض مثال بوکس و غیره کتاب ها. یک هست میتینگز هست. من فرض مثال میگم که من در 3 تاریخ باید امراه استاد خود گپ بزنم یا امراه استاد خود میتینگ کنم. meet uni teacher. اینجا که تو میتونه که اضافه کنی که از باره میتینگز خو
یعنی همراه کی ملاقات کنی، همراه دیگر میتینگ کنی. و اینجا از باره جیم و فیتنس که تو میتونی یگان چیز اضافه کنی، آیدیا باکس یگان چیز اضافه کنی، یگان فکر در ذهن آمد اینجا میتونی اضافه کنی. یک چیز خوبتر دیگه که است، اینجا یک داشبورد دیگه دارم که در نام مور لایف. اینجا هم که است یک آسان فرمی تو دو لیست است که ایش مربوط لایف ان ادمین میشه، ایش مربوط یوتیوب تو دو میشه، ایش مربوط یونیورسیتی تو دو میشه. ما فرض مثال میگم ای کسته یعنی لیتر ایره کسته پسان کنم، باز ایره من میارم زیری لیتر فرض مثال میگم اساینمنت اف سی ای باید امیال شه، ایره میارم زیری ناو. و اینجا کست اکسپریانس است که یگان اکسپریانس خود شیر کنه که ما فرض مثال اینجا رستوران زدم کراچی نصیب بریانی is located in شوکت خانم چوک. اینجا کست یگان اکسپریانس و خاطرات خود میتونه شیر کنه. و اینجا کست موویز ریکمندیشن اینا کست ریکمندیده ایش کست سعی کردم. تو فرض مثال ایره مگه ما سعی نکردم، ایره پس میاری اینجا. و ایونتس میتونی یگان چیز اضافه کنی دیگه. ریدینگ لیست که مربوط کتاب میشه ایرم سعی کن مطابق داشبورد یوتیوب مجبور کردم که باش که یکم اینترنت ضعیفه لارد شنه. فرض مثال یک کتاب ها کس ریکمندیده که مرا یگان کس گفته بخوان، ما فرض مثال can't hurt me ایره کس ما در لیست خود مندازم، یا اگر فرض مثال خلاص کردم باز ما ایره میارم زیر فینیشت. ایره هم که هست شما میتونید تغییرات بیارید. مور لایف دیگه گولز هست، تو میتونید اینجا ریزه یا خود تاسک خورا ایڈ کنی یا ایدیت کنی. یک هست سانگز هست، یگان خوب سانگز لیست هست، فیوریت سانگز لیست. اینجا کوتیشن فیوریت کوتیشن تو میتونی اینجا اضافه کنی. اینجا کامینگ اپس هستن. این ریکست ما برازی جور کردم که یگان چیزای خیلی مهم، یگان یعنی فرض مثال یگان دیدلاین اسکالرشپ که خیلی مهم باشه ما اینجا باید ایرا نوشته کنم، یا یگان خیلی مهم چیزای دیگه. و این است از باره نوشنی از ما تو میتونی ایرا add to favorite کنی که اینجا میآید. و این کس از یک چیز دیگه من درسته پرسنل کش فلو. پرسنل کش فلو ما که است فرض مثال تو اینجا میگه که از BSS ما باز ماش گرفتم که چند گرفتم، اینجا میگم 1000 و اینجا تاریخش هم میزنم که کی گرفتم. و اینجا کسا اوورال یعنی چقدر آمدن تا شده، چقدر مصرف شده، چقدر باقی مانده، اینجا اوورال میگه از باره تمام سال. و اینجا امی سال 2022 ما پایین که میاییم سال 2021 هم هستم. من فرض مثال میگم که در 2021 در ماه جنوری ما چقدر درآمد داشتم، چقدر مصرف کردم. در ماه جنوری فرض مثال CTP که از 17300 داده، اسپنسر که از 14500 داده و چقدر مصرف کردیم. اینجا فرض مثال فیس 31900 روپیه دادیم. تو میتونی که اینجا فیس خوره اکسپنسیز خوره اضافه کنی. یعنی حالا اینجا پایین که هسته مطابق اکسپنسیز ما فرض مثال یک فیلتر میزنم که امو چیزا رو نشان بده که ما در بالای اسپورتس یعنی بالای اسپورت خرج کردیم. باش که چی میگه جیم 600 روپیه فیس جیم دادیم. یا فرض مثال اگه چیز اموان رو نشان بده که ما در بالای کلوتینگو یا پوشاک مصرف کردیم که اینجا آمدن. دیگه ای از داشبورد ما است که یک رقم آدم اون ترک میمانه که کارهای خود را زود انجام بده و ارگنایز به ترتیب میشه، کدام تاسک را مکمل کرده، کدام تاسک را مکمل نکرده. و ما ایرا
از 2 سال استفاده کرده هستم.